اگر مدرکتون رو از کشور رومانی گرفتین و میخواین با این مدرک تو کشورهای دیگه کار بکنین، این ویدیو برای شماست. سلام دوستان، به کانال یوتیوب من خوش اومدید. من صبا هستم از کشور رومانی، سال 5 رشته دندون پزشکی هستم. دوستان، من ویدیوهایی در مورد کشور رومانی، تحصیل در کشور رومانی، کار در کشور رومانی و چطوری پاسپورت کشور رومانی رو بگیرین توی کانالم گذاشتم، میتونید اونا رو تماشا بکنید. این بار تصمیم گرفتم بهتون توضیح بدم که با مدرک رومانی تو کدوم کشورها میتونید کار بکنید. تو این ویدیو میخوام در مورد رشته‌های پزشکی، دندون پزشکی و داروسازی صحبت بکنم. در ویدیوهای بعدی سعی می‌کنم در مورد رشته‌های مهندسی و همچنین پیراپزشکی باهاتون صحبت بکنم و بگم که دقیقاً کدوم کشورها مناسب شماست. البته خودتون تصمیم میگیرین. در مورد درآمد میخوام صحبت بکنم، در مورد شرایط معادل سازی که چه چیزایی نیازه و سعی کردم که حالا اون کشورهایی که بیشتر در موردش سوال میکنین رو مد نظر بگیرم. قبل از اینکه شروع بکنیم ویدیو رو، اینو در نظر داشته باشین که اگر با مدرک رومانی میخواین در کشورهای اروپایی یا در آمریکا، کانادا یا استرالیا کار بکنین، اولین شرطش داشتن مدرک زبان هستش، چون که خیلی از کشورها این مدرک زبان رو میخوان و خیلی محدود کشورهایی که با زبان انگلیسی بهتون کار میدن. دومین شرطی که نیازه ریجستری در نهاد پزشکی اون کشور هستش. مثلا در کشور انگلستان کجا ثبت نام کنین، در آلمان کجا ثبت نام کنین، اینا رو سعی میکنم من بیشتر توضیح بدم تا شما راحت‌تر بتونین ریجستر کنین. سومیش آزمون ها هستش. بعضی از کشورها آزمون های معادل سازی. و چهارمین شرطی که باید داشته باشین داشتن مدرک قابل ارزیابیه. یعنی مثلا مدرک کشور رومانی آیا توی اون کشور قابل قبول یا نه. مثلا من توی ویدیوی تخصص کامل توضیح دادم که بعضی از کشورها رو مثلا رومانی اصلا قبول نداره، مثلا باکو، بعد روسیه. اینا نیاز به بعضی ارزیابی ها دارن. ممکنه مثلا 2 سال یا مثلا چند سال اینجا برای معادل سازی مدارک مجبور بشین دانشگاه برین و این مدرکتون رو معادل مدرک رومانی بکنین یا معادل مدرک هر کشور اروپایی دیگه ای. خب بریم سراغ کشورها. اولین کشوری که خیلی خواهانش هستن کشور آلمان هستش و آلمان به زبانش واقعا حساسه. باید مدرک زبان B2 داشته باشین یا C1. C1 و ترمینولوژی میخوان. مثلا بعضی اصطلاحات پزشکی هستش که مثلا کولستکتومی یعنی عمل کیسه صفرا، این میشه ترمینولوژی. باید در حد C1 برای کشور آلمان اینو ارائه بدین و اینکه B2 هم داشته باشیم و مدارکی که قبول میکنن تلک یا گوته هستش. من اینجا می نویسم که شما هم بدونید. بعد برای پزشکی و دندان پزشکی نیاز به اپروبیشن داره. اپروبیشن یعنی مجوز رسمی طبابت که حالا من سایتاشو قرار میدم توی قسمت دیسکریپشن قرار میدم که میتونین از اون سایت ها برین و مدرکتون رو معادل مدرک مثلا آلمان بکنین. برای کشور رومانی آزمون های معادل سازی لازم نیستش، فقط این رجیستر کردن لازمه. برای داروسازی همون معادل سازی و گذروندن دوره کوتاه برای اجازه کار هستش. ببین این که میگم یعنی حالت اینترنشیپ داره و اینکه دوره رو فقط میگذرونیم و نیازی به آزمون و اینا نداره. و یه دونه هم آزمون هستش که بعضی جاها میخوان توی آلمان که اسمش خیلی سخته، من اینجا می نویسم. برای پزشکان و دندون پزشکان میخوان. البته بعضی از شهرها میخوان، بعضی از جاها میخوان، نه همشون. درآمدشون رو بخوام بگم، پزشک تازه کار 4500 یورو تا 6500 یورو. ببینید این تازه کاری که میگم هر سال روی این حقوق میاد. یعنی مثلا 4500 یورو که در نظر میگیریم ممکنه سال بعدی مثلا بشه که 5000 یورو یا 6000 یورو. برای دندون پزشکان 4000 تا 6000 یورو و داروسازی 3000 تا 4500 یورو. من منابعشم میذارم، اون سایت هایی هم که مورد نیازه میذارم توی قسمت دیسکریپشن. کشور بعدی کشور فرانسه هستش. بازم زبان فرانسوی نیازه در حد B2 که دلف یا دالف هستش اسم مدرکش.
و اینکه پزشکان و دندون پزشکان نیاز دارن که توی اوردر دس مدیسینز یا دنتستز ثبت نام کنن، اونجا مدرکشون رو برای رجیستری بفرستن. انگار مثلا چطور مثلا سازمان سنجش کشوری یا وزارت علوم یا وزارت بهداشت، یعنی همچین سایت هایی هستن که اونجا ثبت نام میکنین تا مدرکتون تقریبا معادل بشه دیگه. انگار بررسی میکنن و معادلش میکنن با کشور مثلا فرانسه. بعد داروسازها در سایت اوردر دس فارماسینز ثبت نام میکنن و آزمونش هم واقعا اسمش سخته، یوروپیس دس وریفیکیشن دس نمیدونم چی، که EVC هستش، معادلش EVC هستش. بازم میگم الان مثلا کشور فرانسه شدیداً به نیروی کار نیاز داره، اما دیگه مثلا شهرهای بزرگ نیستش. تو شهرهای کوچیک هم به دندون پزشک هم به پزشک و پرستار شدیداً نیاز دارن. و اینکه خیلی از بچه‌ها میپرسن که آخه مدرک مثلا دانشگاه‌های غیر تایید توی اروپا میگن تایید نیست و نمیدونم فلان نیست. نه اصلا این تایید و غیر تایید برای ایرانه ها بچه‌ها. اونایی که میخوان توی کشورهای اروپایی کار بکنن اصلا مهم نیستش که تو دانشگاه تایید ایران درس بخونن یا تایید اروپا درس بخونن، اصلا این مهم نیستش. و اینکه امسال بیشترین شرکت کننده برای دانشگاه ما خود فرانسویا بودن. خب اگر مدرک اینجا توی فرانسه یا کشورهای اروپایی دیگه معتبر نیست، پس چرا اونا میان تو کشور رومانی میان میخونن؟ و اینکه درآمد پزشکا توی فرانسه 5000 تا 8000 یورو هستش، دندون پزشکا 4000 تا 7000 یورو هستش، داروسازا 3500 تا 5500 هستش. برای استرالیا زبان آیلتس آکادمیک 7 نیازه یا OET B. و اینکه ارزیابی پزشکان توی AMC که میشه Australian Medical Council، تو اینا باید رجیستر بکنن. برای دندون پزشکان توی ADC که میشه Australian Dentistry Council، داروسازان AHPRA که نمیدونم مخفف چی میشه، اما توی اینا باید رجیستر بکنید تا مدرکتون معادل بشه. و همچنین آزمون داره، آزمونی که هستش AMC MCQ و کلینیکال هست و ADC و پرکتیکاله. یعنی این دوتا آزمونو که میدین بعدش مدرکتون معادل میشه. البته تو بعضی کشورها بعد از اینکه این آزمونا رو دادین مثلا 1 سال تا 2 سال هم میرین توی دانشگاه مثلا به عنوان کمک هیئت علمی کار میکنین. درآمد پزشکا بر حسب سال هستش که 80,000 تا 150,000 دلار استرالیا هستش سالانه. دندون پزشکان 75,000 تا 140,000 دلار استرالیا هستش. داروسازا 60,000 تا 100,000 استرالیا. منابعش هم میذارم که اگر خواستین رجیستر کنین به این سایت مراجعه کنین. در مورد کشور آمریکا که بازم خیلی از دوستانی سوالو پرسیده بودن که کشور آمریکا شرایطش چطوره، آیا مدرک رومانی اونجا معتبره یا نه. زبان تافل یا آیلتس آکادمیک میخواد و سطحش در حد C1 باید باشه. پزشکی گذروندن 3 تا USMLE استپ 1 و استپ 2 و استپ 3 هستش که تا اونجایی که من شنیدم انگار مثلا میگن این 1 میشه مثلا خارج از آمریکا داد، اما برای 2 و 3 باید اونجا حضور داشته باشیم. دندون پزشکا همچنین برای معادل سازی نیاز به NBDE پارت 1 و پارت 2 دارن، یعنی 2 بار، و شرکت در برنامه‌های DDS هستش. حالا این برنامه‌های DDS بعد از گذراندن این آزمون هستش. آزمون NBDE که میگن پارت 1 و پارت 2، من اونطور که خودم تحقیق کردم مثلا یه آزمون‌های 8 ساعته هستش که نصفش تقریبا میشه پرکتیکال، نصفش میشه تئوریکال. و برای داروسازی شرکت در FPGEE و تافل و دریافت FPGEC. خب من سایتاشون رو میذارم، خودتون برین ببینین که اینا چی هستن.
درآمدش پزشکا 120,000 تا 250,000 دلار در سال هستش. درآمد دندون پزشکا 130,000 تا 220,000 دلار در سال. داروسازا 90,000 تا 130,000 دلار در سال میشه. و برای کشور کانادا یا آیلتس اکادمیک نیاز دارین یا CELPIP. اینا رو من می نویسم چون ممکنه که مثلا یه جایشو اشتباه بگم، اما دقیقش رو می نویسم. پزشکان باید یه دونه رجیستر بشن در CARMS و یه دونه آزمون MCCQE رو باید پاس بکنن. دندون پزشکان باید آزمون NDEB کانادا رو بگذرونن. این فرق داره ها با آزمون NBDE آمریکا. اون NBDE هستش، این NDEB هستش. و داروسازان PEBC و دوره کارآموزی. درآمد پزشکا 120,000 تا 220,000 دلار کانادا هستش سالانه. دندون پزشکان 100,000 تا 180,000 سالانه هستش. داروسازا 80,000 تا 110,000 دلار کانادا سالانه هستش. البته برای کانادا من شنیدم که مثلا استان به استان هم فرق میکنه. برای آمریکا هم باز شنیدم که استان به استان فرق میکنه. استان که میگم ایالت دیگه، ایالت به ایالت فرق میکنه. مثلا توی آمریکا یه ایالتی هستش که مینیسوتا، خب اونجا باید 5 سال بمونین کار بکنین و بعدش معادل حالا مدرک آمریکایی میشه. چون که ما یه همکلاسی آمریکایی داشتیم، از اون که میپرسیدیم حالا راحت ترین راه چیه، میگفت که مثلا برین توی ایالت مینیسوتا بمونین و از اونجا معادل میشه. دومین موضوع برای آمریکا هم اینه که برین توی ایالت فلوریدا 1 سال یا 2 سال توی دانشگاهش بخونین و مدرکتون معادل هایژین دندون پزشکی میشه. یعنی اگر دندون پزشکی رو از رومانی بگیرین و برین اونجا مدرک هایژین میگیرین که تقریبا این رشته توی ایران نیستش، هایژینیست، که بین دستیاری دندون پزشکی و دندون پزشکی هستش. یعنی بین این 2 تا رشته یه رشته‌ایه که اسمش هایژینیسته. مثلا 1 سال یا 2 سال میرین توی فلوریدا میخونین بدون، البته یه آزمونی داره، آزمون ورودی دانشگاه خود فلوریدا هستش و مدرکتون معادل مدرک هایژینیست آمریکا میشه. هلند باید سطح زبان B2 و C1 هلندی رو بلد باشین. البته بازم از کشور هلند، از کشور سوئد، از کشور دانمارک، بلژیک، از اینا برای ما مثلا پیشنهاد کار یا ایمیل اومده. اینا مثلا یه کشورهایی هستن که قبول میکنن شما بیاین باز مدرک زبان انگلیسی، چون که مثلا خیلی از بچه‌ها توی دانشگاه‌های اروپایی به زبان انگلیسی دارن میخونن و بعدش مدرکتون رو معادل میکنین، یعنی رجیستر میکنین حالا توی سازمان این کشورها. بعدش براتون کلاس زبان میذارن 6 ماهه که بتونین مثلا زبان یاد بگیرین. اما بازم میگم توی شهرهای کوچیک این کشورها براتون کار پیدا میشه و شهرهای بزرگ رو در نظر نگیرین. برای هلند من شنیدم که با زبان، یعنی شنیدم که همون پیشنهاد که میاد، ایمیل که میاد بهمون، اونجا نوشته که با زبان انگلیسی میتونین اپلای کنین، اما اینجا که اومدین 6 ماه باید دوره زبان بگذرونین تا خب منطقیه. ببینین مریضی که میاد پیش شما هلندی دیگه، اون دردشو میگه، شما باید متوجه بشین. هلندی هم من که اونطور که شنیدم ببینین تقریبا شبیه آلمانی، اما از آلمانی راحت تره. ارزیابی مدرک و شاید یک آزمون که در این وضعیت فکر نکنم اون آزمون رو بگیرن چون شدیداً به نیروی کار نیاز دارن، شاید برای پزشکان بگیرن، برای دندون پزشکان نه. و توی BIG رجیستر آزمونش هم اینه. و اینکه دندون پزشکان ماده سازی دوره های انتقالی که همون ماده سازی که میگم توی یه سایتی هستش که میذارم، اونجا مدرک رو میذارین، رجیستر میکنین و ماده سازی میکنین. برای داروسازان رجیستری در KNMP. درآمد پزشکان 60,000 تا 120,000 یورو سالانه هستش. برای دندون پزشکان 50,000 تا 90,000 یورو سالانه هستش. برای داروسازا 45,000 تا 80,000 یورو سالانه هستش.
البته این مبالغی که در آوردم بدون کسر مالیاته. شما در نظر بگیرید توی اروپا برای پزشکان از 35 تا 40% مالیات هستش. مثلا برای فرانسه مالیات خیلی زیاده، برای آلمان هم مالیات زیاده، اما خب آلمان هزینه زندگی کمتره. و اینکه بریم سراغ کشور بعدی، انگلستان. باید یا مدرکتون رو انگلیسی بگیرین، یعنی اون کورسی که خوندین، دندون پزشکی که خوندین، توی کورس تو سکشن انگلیسی خونده باشین. ازتون مدرک زبان نمیخواد. البته 2 سال بعد از فارغ التحصیلی شما باید آزمون بدین، یعنی فارغ التحصیل شدین 1 سال از روش گذشته دارین رجیستر میکنین، اون موقع مدرک زبان نیاز نیستش. اونایی که کورس رو به زبان انگلیسی خوندن، به رومانیایی خوندین باید آزمون زبان بدین. آیلتس 7.5 میخواد یا OET B میخواد. و نه، اونایی که مثلا انگلیسی خوندن تا 2 سال رجیستر کنن برای انگلستان، وگرنه مجددا مثلا باید آزمون آیلتس اینا بدن. همونطور که قبلا تو ویدیوها گفتم، شما که پزشکی رو توی رومانی تموم میکنین یا توی اروپا کار تموم میکنین، نمیتونین به عنوان پزشک عمومی کار بکنین. پزشک عمومی خودش یه دونه تخصص داره، یعنی اگر بخواید به عنوان پزشک عمومی کار بکنین باید دوره تخصصش رو بگذرونین. بعد اون دوره تخصصه همون میشه کار شما. اما برای دندون پزشکا اینطوری نیستش و فقط یه دونه ریجستر میکنین توی GDC. و اینکه داروسازان برای GPHC Pre Registration Training باید ثبت نام بکنن. درآمد پزشکا 28,000 تا 100,000 پوند سالانه هستش. درآمد دندون پزشکا 35,000 تا 80,000 پوند سالانه هستش. اینایی که میگم سال اوله. داروسازا 25,000 تا 50,000 پوند سالانه هستش. ببینید قبل از عید حالت همایش بود برای انگلستان. این شرایطی که توضیح دادن، اما اینو هم توضیح دادن که تا 2027 هر کس فارغ التحصیل بشه مدرکش رو قبول میکنن. بعد از 2028 به بعد هنوز تصمیم گرفته نشده. ممکنه که قبول بکنن مدرک رومانیو، یا اینکه چون که از هم اتحادیه جدا شده، هم از شنگن جدا شده، برای همین ممکنه که از 2028 قوانین تغییر کنه و اینا به حتی اونایی که تو اروپا تموم کردن هم مجبور بشن که آزمون‌های معادل سازی بدن، یا اینکه مثلا مدرک زبان بالایی بخواد، همون آیلتس رو مجددا ازشون بخواد. چون که ما الان آیلتسمون دیگه اکسپار شده دیگه، همون سال اول که پذیرش میکنید تا سال 2 دیگه اکسپار میشه و برای همین این قانون تا 2028 هستش. یعنی اونایی که از 2028 به بعد فارغ التحصیل میشن هنوز داستانش مشخص نیست تا به امروز. حالا تقریبا 2-3 هفته پیش هم یه بحثی بود در مورد کشور انگلستان که قبلا 5 سال شما اونجا کار میکردی و بیمه و فلان براتون ریخته میشد، بعدش مثلا شما میتونید اقامت دائم بگیری. 1 سال بعد از اقامت دائم، یعنی بعد از 6 سال اقامتتون توی انگلستان، میتونید پاسپورت این کشور رو بگیرین. الان این قانون رو سخت‌تر کردم و این شده 10 سال، یعنی شما باید 10 سال اونجا کار بکنین و بعدش مدرک چیز بگیریم. بعدش میتونین اقامت دائم این کشور رو بگیرین و بعد از 11 سال شما میتونین پاسپورت کشور انگلستان رو بگیرین. مثلا دوستانی که در مورد انگلستان یه برنامه‌ریزیایی کردن، اینو هم در نظر بگیرن که بعداً حالا به مشکل بر نخورن. بالاخره ما ایرانی‌ها قبل از اینکه مثلا یه رشته‌ای رو بخوایم شروع بکنیم به آیندهش هم فکر می‌کنیم. چون خیلی از دوستان که امسال میخوان اقدام بکنن از من پرسیدن که مثلا میتونیم با این مدرک بریم انگلستان کار بکنیم. من نمیتونم قول 100% بهتون بدم. تا 2028 این قانون هستش. بعد از 2028 ممکنه قانون عوض بشه، ممکنه که مثلا یه چیزای دیگه بخوام، ممکنه آزمون بخوان. و اینکه یه نکته‌ای هم که مثلا تو این 2-3 هفته پیش که میگم یه چیزایی، یه قانونایی میخوان عوض بکنن تاکید کردن، اینه که شاید این مدت اقامت که من میگم 10 ساله برای بعضی از افراد که کشور خیلی بهشون نیاز داره این کوتاه بشه این دوره. مثلا توی کشور مجارستان این شکلیه. اونایی که مثلا افراد مهم
نمیگم اون یکی مهم نیستن، اونایی که مثلا خیلی نیاز دارن تو کشور بهشون، به اونا زودتر اقامت میدن، اقامت دائم میدن. در مورد کشور سوئد یا نروژ که کشورهای اسکاندیناوی تقریبا خیلی نیاز دارن، باید زبان محلی سوئدی یا نروژی رو یاد بگیرین، تقریبا در حد B2 باشه. در مورد کشور سوئد ببین دو حالت هستش، یا شما میتونین وارد کشور سوئد بشین و اونجا مدرکتون رو ریجستر بکنین، یا اینکه از اول با زبان سوئدی یا نروژی وارد بشین و مدرکتون رو اینور شما رجیستر بکنین و بعدش وارد کشور سوئد یا نروژ بشین که اونجا و کار بکنین و درآمدش هم حدوداً 5000 تا 7000 یورو در ماه هستش برای رشته های دندون پزشکی و پزشکی. در مورد اینکه آیا بعد از تحصیل شما میتونید توی رومانی بمونین، چون که ببینیم مدرک اصلی تقریبا ماه می میاد. ما مدرکی که میگیریم بعد از فارغ التحصیلی تقریبا فکر کنم آخرای جولای میدن، یه مدرک موقته. بعضی از کشورها این مدرک موقت رو قبول دارن، بعضیا ندارن، میگن که مدرک اصلی بیاد بعدش. برای بعضیا ماه می اومده، برای بعضیا ماه فوریه اومده. اما اینکه نگرانی که آخه برگردین ایران چطوری مثلا این مدرک رو میگیرین و اینا، شما میتونید بریم پیش پلیس مهاجرت و بگین که این 1 سال برای ما برای ویزای جستجوی کار اضافه کن به اقامتمون و شما که اون 1 سال رو اضافه میکنید تقریبا 9 ماه اضافه میکنن. 1 سال هم نه، تو 9 ماه اصل مدرکتون رو میگیریم و برای اون کشوری که میگم که مثلا بین این کشورها هستش یا هر کشور دیگه اقدام بکنیم. دوستان امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. بازم منتظر ویدیو بعدی باشین که میخوام اون یکی رشته ها و اون یکی کشورها رو هم با هم دیگه بررسی بکنیم. شاید کمکی بشه تو تصمیم گیری شما تو اول راه، چون که الان فصل پذیرش هستش. شاید برای آیندهتون که میخوایم بدونین که کدوم کشور رو مناسبه، برای اینا مثلا برنامه‌ریزی بکنین که کجا برین و چه مدارکی نیاز هستش. اما در کل بخوام بگم مدرک رومانی تو کل اروپا معتبره و برای پزشکی فقط باید پوزیشن تخصص پیدا کنین تو یکی کشورها و بعدش برین اون کشور. شما باید اول پوزیشنتون رو پیدا بکنین اونجا، مثلا بیمارستانی که به اون تخصصی که شما نیاز دارین نیاز داشته باشه و بعدش مدرکتون رو بفرستین و همون سایتایی که من قراره که توی دسکریپشن براتون ارائه بدم اونجا معادل مدرک آلمان بشه و بتونین برین اونجا کار بکنین. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من بودین. لطفاً ویدیو اگر مورد پسندتون بود لایک بکنین. اگر کانالم براتون مفیده لطفاً سابسکرایب بکنین. اگر سوالی داشتین قسمت کامنت ها برام بنویسین، من به سوالاتتون حتما جواب میدم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.